امروز تو این ویدیو میخوام ببینیم که با چه تجهیزاتی میشه تصویرگر دیجیتال شد. سلام، خوش آمدید به کانال شورتبات. محمد حسین عدالتی هستم. یکی از سوالاتی که یک تصویرگر مبتدی از خودش شاید بپرسه این هست که من از چه ابزاری شروع کنم؟ از تبلت شروع کنم، از لپتاپ شروع کنم، از پی سی شروع کنم؟ خب هر کدوم هم یه استفاده خاص خودش رو هم میتونه داشته باشه، اما در کل بسته به سبکی که شما میخواین داشته باشین یا حوزه‌ای که میخواین کار کنین، هر چقدر حرفه‌ای‌تر باشه خب قطعا میره به سمت سیستم و لپتاپ و از اون حالت تبلت در میاد. منتها تبلت هم کاربردهای بسیار زیادی داره، مخصوصا برای اینکه بخواین اتود بزنید، یعنی فقط خروجی رو اونجوری نگاه نکنید ولی برای اتودهای مختلف میتونه مفید باشه. اما قطعا اگر کار شما حرفه‌ای هست، به طور مثال برای انیمیشن هست، خب میره به سمت لپتاپ و کامپیوتر. البته لازمه بگم که تصویرگری دیجیتال یا تصویرسازی دیجیتال لزومی به سیستم بالا خیلی نداره، ولی خب سیستمی که بتونه نرم افزارهای بروز رو داشته باشه کافی هست. همین که بتونه نسل جدید باشه، خیلی نسل قدیمی نباشه، میتونه برای شما کافی باشه و کار شما رو کاملا راه بندازه. قبل از هر چیز لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله نوتیفیکیشن رو بزنید تا از ویدیوهای آینده خبردار بشین. از ویدیو اگر خوشتون اومد حتما لایک کنید و کامنت و نظر خودتون رو حتما برای ما بنویسید، میتونه کمک کننده باشه. اولین سوالی که شاید یک تصویرگر دیجیتال یا کسی که مبتدی هست از خودش میپرسه این که من قلم نوری یا تبلت گرافیکی ندارم، خب پس نمیتونم تصویرگر دیجیتال بشم، در حالی که لازمه تصویرگر دیجیتال فقط این نیست و این نیست. در کل شما میتونید با موس خیلی از تصویرگری ها رو انجام بدید، اما این ملزم اینه که شما فقط در حوزه موشن گرافیک بخواید کار کنید. اگر در حوزه انیمیشن بخواید کار کنید یا بالاخره در حوزه هایی که مربوط به انیمیشنه، اکثرا نیاز به نقاشی دیجیتال یا نیاز به طراحی های قلم نوری داره. یعنی شما با موس شاید نتونید اون چیزی که میخواید رو در بیارید، اما برای کارهای گرافیکی و کارهای موشن گرافیک تبلیغاتی اکثرا با موس میشه کارها رو انجام داد. طراحی کاراکتر رو حتی داشت، طراحی های محیطی رو حتی داشت و اکثرا هم این ابزار موس هست و ابزار خارج از موس نیاز نداره. دومین سوالی که از خودمون شاید بپرسیم ابزار نرم افزاری ما هست، اینکه چه برنامه و چه نرم افزاری رو استفاده بخوایم بکنیم برای کارمون. و سوال به جاییه، چرا که نرم افزارهای زیادی امروز هستن و نمیدونیم که کدوم میتونه مناسب برای کار ما باشه. بیشتر فتوشاپ و نرم افزارهای پینتری که به قولی شرکت کارل داره و نرم افزاری از این دست و به خصوص نرم افزار فرسکو که برای شرکت ادوبی هست میتونه کمک کنه و این نرم افزارها نرم افزارهای متفاوتی هستن که بستگی به شما داره که با کدوم نرم افزار راحت‌تر بتونید کار کنید. این که شما لزوما این نرم افزار بهتر هست، اون نرم افزار نمیدونم حرفه‌ای‌تر هست، شاید بگم نیست. بیشتر چون تصویرسازی دیجیتال نیاز به خلاقیت فرد داره و لزومی به این نیست که حتما ابزارهای خیلی خفنی داشته باشین. اما بخوام بگم نرم افزاری مثل فرسکو خب قلم‌های مختلف، براش‌های مختلفی داره که چه پیکسلی، چه وکتوری و چه حالت زنده آب رنگی و اینها رو داره و خب خیلی میتونه دست شما رو باز بذاره برای انواع تصویرسازی. پس لزوم نداره که شما حتما نرم افزار خاصی رو بخواید استفاده کنید، بستگی به راحتی شما داره. به شخص خودم هم از فتوشاپ استفاده میکنم، از براش فتوشاپ استفاده میکنم، هم از ادوبی فرسکو. خب این دوتا خیلی نرم افزار راحتی هستن و با قولی با امکانات لازم رو هم دارن برای اینکه من بتونم کار خودم رو انجام بدم. سوال بعدی که شاید بپرسم این هست که یک تصویرگر دیجیتال آیا امکانات مجزایی بیشتری هم داره یا اینکه فقط همینها ختم میشه؟ میتونم بگم که هم آره هم نه، چرا که
باقی چیزهایی که دارم میگم یه چیزیه که خب شاید یکم کیفیت کارتون رو بیشتر کنه و لازم 100% نیست، ولی اگر باشه خب کار شما رو راحت‌تر و با کیفیت‌تر شاید بکنه. و یکی از اصلی تریناش قطعا مانیتوره، چرا که شما با مانیتورهای گیمینگ یا مانیتورهای رده معمولی که الان تو بازار هستن اکثرا برای گیمینگ هم هستن البته، یا برای اینکه استفاده روزمره هستن، رنگ ها روی خیلی غلیظ نشون میدن و رنگ واقعی رو نشون نمیدن و این باعث میشه که شما وقتی خروجی بخواین از کارتون بگیرین رنگ ها خیلی متفاوت بشه و یک جا اگر به طور مثال کار شما بخواد با کار یک مانیتور دیگه در جاهای مختلف انجام بشه، میبینید که رنگ ها یکی نیستن و تشخیص رنگ خیلی اینجا سخت میشه برای اینکه شما بتونید تنظیم نهایی رو برای کارتون انجام بدید، بخصوص برای انیمیشن و کارهایی که به طور مجموعی هستن، حالا فقط یک تصویر نیست. خب برای اینکه بتونید این کار رو انجام بدید قطعا مانیتور یکی از موردهایی است که دقت رنگ اون مانیتور میتونه مهم باشه، که قطعا برای اینکه مانیتور حرفه‌ای این جریان رو داشته باشین از سری برندهای مختلف هزینه‌های تقریبا بالاتری دارن، زیر 10 میلیون تقریبا نیستن، همه بالای 10 میلیون تا به امروز. البته قطعا قیمت‌ها بالاتر هم شاید خواهد بره، حالا قطعا نمیگم شاید خواهد بره ولی فعلا قیمت‌های این مانیتور به این نحو است. یه سری مانیتورهای باز طراحی هم هستن که در رده مثلا 7 الی 10 شاید باشن که اونها هم میتونن کاربرد داشته باشن، ولی خب شاید به اون دقت رنگ نباشن، ولی باز کار شما رو میتونه راه بندازه، بسته به کار شما میتونه مفید و قابل استفاده باشه اون مانیتور. یکی از موردهایی که شاید دقت نشه و خیلی مهمه حالا برای سلامت اون تصویرگر، صندلی هست که استفاده میکنه، قطعا صندلی که راحت باشه، بتون طولانی مدت کار انجام بده، چون تصویرگری کار 1 ساعت 2 ساعت نیست و معمولا ساعت ها شاید حتی 16 ساعت در روز وقت بگیره که شما بخواید اون تصویرسازی رو انجام بدید. خب حساب کنید که روی چه جایی داریم میشینید و همون چه تأثیر طولانی مدتی میتونه بذاره. پس قطعا اینکه چه صندلی هم دارید میتونه در قبال کار شما کمک کننده باشه، هم راحتی شما هم بالاخره سلامت تصویرگر. بخش بعدی گردن شما هست. شما زمانی که بخواید با تبلت حالا گرافیکی خودتون یا قلم خودتون تصویر سازی کنید، اگر البته از این بخش میخواید استفاده کنید و از موس نیست، یکی از بخشایی که هست پایه‌های نگهدارنده‌ای هست که تبلت شما رو میتونه نگه داره، برای اینکه یه حالت زاویه داری، تیلتی به قولی بده و شما بتونید راحت‌تر قلم خودتون رو استفاده کنید. حالا بستگی به قلم شما هم داره، مثلا اگر قلم تصویری باشه، یعنی قلمی باشه که به قولی عذرخواهی میکنم تبلت گرافیکی باشه و قلم شما قراره روی مانیتور زده بشه و مانیتور دقیقاً مانیتوری باشه که شما قلم رو روش انجام میدید و قلم میزنید به قولی، اون مانیتور خب قطعا نگاهتون با به سمتش باشه و گردن اینجا خیلی تحت تاثیره و مشکلات مختلفی پیش میاد. برای همینه بهتره که پایه‌ای برای این بخش داشته باشین. اما اگر از قلم‌های نوری بدون مانیتور یا همون قلم نوری ساده بخوایم بگیم استفاده میکنید، خب این مورد خیلی کمتر هست. فقط کافی که ارتفاع اون قلم نوری که دستتون هست تنظیم باشه، میزی که روش گذاشتین و روی مانیتور شما نگاه میکنید و این قلم رو میزنید و خب از این نظر میتونم بگم قلم‌های نوری خیلی راحت تر هستن. تجهیزات مختلف دیگه ای که حالا از یه جهت میتونه اضافات باشه، از یه جهت میتونه خیلی کمک کننده هم باشه، بسته به نوع کار شما. خب یه جا شما کار شما خیلی جزئیات مهمه، جزئیات رنگ مخصوصا رنگ و نور بخواین تنظیم باشه، از مانیتورهای کرافتدار استفاده میکنین که مانیتورهای با دور مشکی هستن. حالا من این تصویر رو میذارم، اسم دقیقش رو الان تو ذهنم نمیاد متاسفانه، اما میتونم بگم که خب برای کارهای حرفه‌ای مثلا حالا ادیت عکس هم البته این مانیتورها کاربرد دارن، برای اینکه
محیط شما، با محیط اون مانیتوری که دارین تصویر رو میبینین و رنگ ها رو میبینین قاطی نشه، این بخش رو داره که بتونه کاملا تضاد رنگی رو تشخیص بدین و این تضاد خیلی تغییر ایجاد این عدم تضاد خیلی تغییری توی رنگ‌های نهایی ایجاد نکنه. و شاید این رو یه تست بزنید زمانی که شما محیطتون پر از رنگه و دارین یه تصویر رو ادیت میزنید، در حالی که محیطتون پشت صحنه‌اش مشکی باشه و یک پرده مشکی بذارید، متوجه میشید که چقدر غلظت رنگ ها، چقدر خود رنگ ها تغییر میکنه. پس خیلی مهمه که محیطی که طراحی میکنین هم چون محیطی هست، اگر که کارتون خیلی حساس مخصوص هم باشه. سعی کردم همه چیز رو تو این ویدیو بگم نسبت به تجهیزاتی که یک تصویرگر دیجیتال نیاز داره. و ابزار اصلی البته تصویرگر دیجیتال شاید بخوام بگم خلاقیتش هست و اینکه بتونه ذهنش رو آزاد بذاره برای اینکه ایده های مختلف رو پیاده کنه و این ابزارها هم البته لازمه، اما شاید یکی از ابزارهای اصلی که با توجه کرد همون خلاقیت. ممنونم که ما رو دنبال کردین، خوشحالم که بار دیگه در خدمت شما بودم.